پرژن BMS تقدیم می کند. 100 پرسش 100 پاسخ. پرسش 45. عبدالبها کیست؟ با عرض ادب و درود خدمت شنوندگان محترم، بنده ریاض الفت هستم. در پاسخ به معرفی شخصیت شاخص به نام حضرت عبدالبها که در آیین بهایی به عنوان مبین آیات و مرکز عهد و میثاق هم شناخته شده اند، میتونیم نکاتی رو خدمت عزیزان ارائه بدیم. در رتبه اول اینطور میشه گفت که در هر دیانتی ما با یک شخصیت اصلی که بنیانگذار و مؤسس اون دیانت هست سر و کار داریم، که در ادیان ابراهیمی هم این مؤسسین معرفی شدن، مثل حضرت ابراهیم، حضرت موسی، حضرت عیسی، حضرت رسول. اینها مؤسسین دیانت هستند که در کنارشون افرادی رو که مورد اعتماد و شاخص بودن به عنوان جانشین و به اصطلاح مرکز عهد و پیمان خودشون برای حفظ وحدت مؤمنین به اون دیانت منصوب کردن. به ترتیب میتونیم در یک اشاره تاریخی به حضرت یوشع اشاره بکنیم که جانشین حضرت موسی بود به انتصاب خود حضرت موسی، حضرت یوشع ابن نون، اینطور در تاریخ ذکر شده اسمشون. یا در عالم مسیحیت میتونیم به پتروس اشاره بکنیم که نام پاپ از همین پتروس گرفته شده، تا میرسیم به دیانت اسلام که حضرت امیر به عنوان ولی منصوص و جانشین حضرت رسول منتسب شدند. و به همین ترتیب در آیین بهایی هم ما میتونیم این شخصیت رو از لحاظ حفظ وحدت کل جامعه دینی در حضرت عبدالبها مثال بزنیم و توصیف بکنیم. البته معارف آیین بهایی اشاره داره که مقام حضرت عبدالبها بسیار شاخص هست در حفظ وحدت کلی جامعه بهایی، و یکی از القابی که در آثار آیین بهایی اشاره شده سر الله هست. سر الله یعنی سری که از جانب خدا برای بشریت ارائه شده و کسی به سر خدا آگاه نیست. یعنی همچین مقامی هست که شاید به راحتی حتی نتوانیم با سایر مراکز عهد و میثاق یا جانشینان مؤسسین ادیان در ادیان قبل مقایسه بکنیم، ولی اگر در یک بعد کلی بخوایم مطرح بکنیم، حضرت عبدالبها مؤسس عهد و میثاق الهی هستند در آیین بهایی. و به همین ترتیب ما میتونیم خصوصیات و ویژگی‌های شخصیتی ایشون رو مورد بحث قرار بدیم. در یک اشاره ساده میتونیم به آثارشون اشاره بکنیم که در کنار اون توضیح که داده شد، اگر مؤسسین ادیان رو مظاهر عصمت ذاتی یا کبرا در نظر بگیریم، این منتسبین یا جانشینانشون مظاهر عصمت موهوبی هستن و از جمله خود حضرت عبدالبها. در سن شاید سباوت گفته شده یا 14 سال یا 19 سال اثری از ایشون صادر شده به نام تفسیر حدیث کنتوکنز، و به قدر این اثر عظیم و زیبا و جالب هست در این سن سباوت که من خودم در یک تجربه شخصی این تفسیر رو به یکی از پروفسورهای شرقشناس ارائه دادم که خیلی مورد توجهش قرار گرفت. به هر حال آثار قلمیه بسیاری از ایشون باقی مونده برای حفظ جامعه بهایی و حفظ وحدت جامعه بهایی و عالم انسانی، که به دو اثر در همین فرصت میتونم اشاره بکنم. یکی رساله مدنیه که خیلی مورد توجه افکار عمومی جهانی هست، و یکی هم رساله سیاسیه. در مورد رساله مدنیه که در ایام حیات خود حضرت بهاءالله به امر ایشون و توسط حضرت عبدالبها نگاشته شد و اهم مسائل مربوط به اداره جامعه و حفظ وحدت کلی جامعه رو مطرح میکنن. اگر بخوام چند جمله بگم در مورد رساله سیاسیه، میتونم اشاره بکنم که حفظ نفوس بشری و وجود رابط و مانع و راده و مشوق و سائق و جاذب یکی از اهم اساس وحدت
جامعه هست که در این اثر به اون اشاره شده.